خداوند وقتی که بندگان همه در دشت محشر عاصی و مطیع، کافر و منافق و مؤمن همه به صف میشن، توسط فرشته خدا صدا میزند، امر میکند سجود. خداوند در دشت محشر همه متجلی شده، امر صادر میشه سجود، سجده بکنید. اونهایی که در دنیا با رضایت کامل و قناعت کامل خم می شدن، خودشون رو به زمین مینداختن و میگفتن سبحان ربی الاعلا، همونطوری که در دنیا سجده میکردن در آخرت تا گفت سجود همه میافتن سجده میکنن. اما یه عده‌ای همینجور کمرشون یک دست شده، مفصلهای ستون فقرات کمرشون یک دست و یک تخته شده، خم نمیشه. منافقین و کفار هر کاری میکنن که وقتی گفت سجود سجده بکنن، هی یه مقداری خم میشه دوباره راست میشه، نمیتونه. یه عده‌ای سجده کردن اما اینها نمیتونن. یوم یدعون الی السجود، نمیتونن، دعوت به سجده میشن، نمیتونن خم بشن. شناخته میشن که اینها در دنیا تواضع و سجده برای خدا نداشتن. در همین اثنا مثل برق خداوند حساب و کتاب میکشه، همه عرضه میشن اعمالشون بر خداوند. مؤمنین ایستادن، امید رحم خدا دارن. کسی که در آخرت، کسی که در دنیا رحم نشود و تنها رحم خدا در دنیا دین خداست، کسی که با دین خدا و دستورات خدا و برنامه‌های خدا و عقیده و توحید و اعمال صالح در دنیا و خدمت به خلق خدا رحم نشد، انتظار رحم خدا در آخرت نداشته باشد. در همین اثنا که همه ایستادن، مؤمنین هم امید به رحم خدا دارن، یک دفعه از پشت سرشون یک دفتری یا کتابچی پرواز میکنه، از پشت سرش یا جلوش میاد تو دست راستش. همه ایستادن، یک دفعه تا چشم باز میکنه که اعمال نامش در دست راستشه. رب العزت الجلال هم متجلی شده و الملک علی ارجائها، جنس ملائکه اطراف آسمان همینجور حلقه زدن، چون آسمان ویران شده، زمین ویران شده، کوه ها متلاشی شده. یوم تبدل الارض غیر الارض و السماوات و برزوا لله الواحد القهار. تا احساس میکنه که دفتری تو دست راستش قرار گرفت، بلا فاصله فریاد میزنه فاما من اوتی کتابه بیمینه فیقول ها اقرؤوا کتابیه. تا احساس کرد که اعمال نامش تو دست راستشه. از کجا آمد؟ از پشت سرش، از جلوش، از دست راستش، از هر طرف آمد تو دست راستش قرار گرفت. فریاد میزنه ای خلایق ها مقرؤوا کتابیه، متوجه من بشید. اینها تنبیه، توجه، التفاته. چرا به من توجه نمی کنید؟ اعمال نامه منو بخونید. من قبول شدم، رستگار شدم، خدا منو رحم کرد، از تقصیرات هم گذشت. ها مقرؤوا کتابیه. بعد استدلال میکنه انی ظننت انی ملاق حسابیه، چون من در دنیا که بودم گمان داشتم. این گمان به معنی یقینه. یقین داشتم که فردایی هست، قیامتی هست، حساب و کتابی هست، عدل الهی هست، رب العزت والجلال هست. در دنیا طغیانگر نشدم، سرکش نشدم، نافرمان نشدم، طوق عبودیت و بندگی رو از گردن در نیاوردم. من عبد تو هم، تو رب منی، هر کجا که باشم. ها مقرؤوا کتابیه انی ظننت انی ملاق حسابیه فهو فی عیشة راضیه. خداوند میگه اون در یک زندگی رضایتمندی است
وقتی که پیامبر مسجدش رو در مدینه شالوده گذاری میکرد، پیامبر خشتی رو به کول کشیده بود. حضرت حمزه متوجه شد که پیامبر خشتی رو به کول کشیده داره میاد، رفت به طرفش گفت یا رسول الله به من بده، تو داری کار میکنید. گفت منم میخوام رحم بشم با مشارکت در بنای خانه خدا. و یک رجزی به اونها، یک نشید به اونها یاد داده بود که همینطوری که دیوار و شالوده مسجد پیامبر رو در مدینه کار میکردن صلی الله علیه وسلم، با هم رجزخوانی میکردن. اللهم لا عیش الا عیش الاخره فاغفر للانصار والمهاجره. خدایا هیچ زندگی رضایت بخشی نیست که هم خودمان راضی باشیم هم تو از ما خوشنود باشید، مگر زندگی آخرت که به آخرت وصل نشه. فاذا فرغت فانصب و الی ربک فارغب فاغفر للانصار والمهاجره. خدایا پس انصار و مهاجری که دست به دست هم دادن برای نصرت دین تو، به خاطر تحقق بخشیدن اخوت و برادری به خاطر خدا، من احب لله و ابغض لله و اعطى لله و منع لله فقد استکمل الایمان. همه چیزمون خدایی بکنیم، دوستیمون خدایی بکنیم تا هیچ موقع گله نکنیم. انسان مثل این تلاش میکنه یا به خاطر مال و منال و شهرت و تعریف و تقدیر مردمه، این خسته میشه، افسرده میشه اگه تعریفش نکردن، اگر به آرزوهاش نرسید، اگر حق و حقوقش ندادن. یک عده‌ای به خاطر دلشون کار میکنن، اینا یک کمی بهترن، اما گروه سوم به خاطر خدا کار میکنن، به خاطر خدا دوست میدارن. براشون مهم نیست این لباسش بده چی باشه، این